فاطمه چته؟ حالم نخواه. دیگه صابونه خود دوش که پیله دمه دیگه دایم آنزش ثابت؟ کشیمش نامش نیستم. ما پیل جور نو بی خود یه چته مشکلت شنه اگه پیل دام دور من نداد چه؟ نه ایده چون یه هدفش پیله کار با دوار نه دوار به کارش نیا برم کول زندگی کنم. حالا فعلا خب پیا خوشگتری یه ما بوسی میرو حالا ای ترسی بعد وامی چیزی بسونی پیل پیانه بی خوی دیشی و سیمونه بکن اگه نترسی هم ناتن ریا یه جا ارزونتر یا یه کارش کنیم بالاخره فعلا مشکلم اینه که لنا نیدم یعنی نگران نبون ما این پیل بیشتر جروبی خیلی نگرم. نه من نگران فقط نگرانی ما بخاطر پیل بی ده پیل شد جروبی دیگه نگرانی ندارم چون دونام اینه فقط هدفشو پیله بعدش باید اینقدر کار کنم. الو؟ بله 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 باشه کجا؟ کورو خب همین الان بگیم باش خدا اپراتور چی بی؟ زنگ زد خوش بی؟ های هم برم سراغ اینکی چی کنی؟ ایگو آدرس هم دا خواه گو بیا ای رو تا برم ایدین با خون برو خب باش تا ساکیل ناموردم بینشو میسی چه؟ خوش درومه گویا که پیله لبنه منه یه ساکی بچه بونه خواه کسی شک نکنه معلومه خیلی حرفه‌ایه در حال قفل نکنی چراغ رو خاموش نچی بیا من با ایدی برم وقت ارسی قبل سراغ ایدی؟ نیم ساعت دیگه البته خطینا هم نیو بو برای باید یه چی باید بو بالاخره بابا من هیچ کم شیرین نیستن بند خوال همشون هی ایور بری گردن یعنی نومنه؟ گناه داری بند خواهلم اما تماس اولیه که گروهی بیان افسر پلیس مکانش گویه بیکی کرده خیلی سمت مورم در به در رو دنبالش بگیرم خدا کنه پیدا و بودی انشالله کارش رو بود مامانم خیلی ناراحته ها بعد وقت خوش مقصری دونه خیلی عذاب وجدان داره نه بزا و خواب بتره خودم یه هفته هیچی نخردی خواست نه که نیخوام بخورم اصلا توان خردن ندارم آدمم حق دارم ولی خب باید بخوری تا به طریق قوی بودی دنبالش بجردی
ببین من نیدارم برم بیا یه دفعه برم بریم به کارم هیچ زور چی؟ ها به چی؟ اینه آوردن منم؟ ها کسی نرده؟ ها ها بادی بار نه باز با همه تا بیام من با اولی بار تغییر کنم نیام نیرو دو نفره نیام سالکار با اجازه بسید گفتم بگیم ساده بیارن در قشنه سنه نکنه من برم تو بیا برو آدرس سابیر کارشون میکن تو باز سنه نیده باز هم بسن کار دارم برن جایی سالکار اینا خود از دو اون کار سید باز واجبه هم ها وحش ووسی یا زیامت ولی ووسی بهتری کار دارم آره ووسی نه تا لباسا ناهار نه جان سالکار دارم بابوس شما امروز کنو تنهایی مشکلی کنیم بابوس ما برم خدا کار واجبیه ووسی آره بوس آره توی یه ساعت دو ساعت یه بوس اصلا طرف نیم سال وقت داره آقا بریم پیروز بچه ما لیست بچم ما کار میدن ما کار میدن بچم گروگان گرون ما برم پیر بیمشون هر راه داره اصلا اگه این نبی اصلا نیام میرو یه زنگش بزن یه لحظه تا می تماسی باش بگیرم دست دارم اگه یه تا خون برم سب تا سعی بزنم سلام در خوبی آقای ایدی یه مشکلی سی خانواده‌ای پیش ما سی شما برن ندیم کار ما هم لنگی حالا به صورت فعلا مشکل خانواده پیش ما واجبه برن حالا اجازه دی ایبو راه داره برش برن حالا یه مشکلی سی پیش ما اصلا یه جریان خانواده‌ای داره حالا بعد حضور خدمت تعریف کنم باش حالا ما باش خدا خدمت خدا خیرت آقا برم ممکنه کار کنیم سر عزیز دست در نکنه مامانت یا عزیز ماما جوی غروب زنگ زنگ مطمئنی؟ خوش بود خیلی زنگ باقری بزنی؟ باقری؟ ها خوبایی بلش کن نه خیلی پیره پا تو تا چقدر تله خوری بچشی تا پیره دست بیاری اگه دوباره بفهمن چه؟ میگم باقری نوش بگیم بیام ماشی بشینه فقط به ماشی خوب با ماشی کلانتری هم میخوابه بگیم لباس شخصی بیاست یا نه؟ سودی داره اومدنش به نظر تو؟ پرسان متوجه بود حالا دنبال پیله هم بخواستن آسیب برسوندن جنا تا حالا 10 بیل آسیب برسن برام میشه گیر بس کنه به هر حال وقتی نبینه بچه نبینه اجیری بیاد یه روز هم که نبینه اجیری بیاد گفت تا یه زنگ زنی باقری بریم دیرش زن بزن منش های زنگ بزن در تریانش بره مثلا تریانش سیش بکن بگری خطابین دنباله تا چند سال بخواد زحمت بکشی تا به همه اصلا که چراغونه تا چطوری داری بیارم همین کار من خود زیاد آنچنان الان خوبی هم خوب آقای باقری آقای باقری گروگان میگیرن تماس گیرن میخوام پیله برم تحویل بیارم نه خب نیا شما چطور خیلی با ماشین کلانتری به با ماشین کلانتری بیا خدا اصلا بچه همه میبینم بیا با ماشین نه حالا شما خودتون خواستین با ماشین خوندین او افسرینی هم که خیلی حداقل با لباس شخصی یه چی پشت سر بود اگر این سری دوباره بفهمن مثلا بخوام پیل زیادتر کنه واقعا ما نارم اصلا روی به کسی هم نارم میزنم شما اگه بود چه بکنم نه باشه چراغونه را درست به زوری که ببینی الان دیگه نوری با چراغ مستقیم بینی باقری که چه؟ باقری بود اساسش قبول کردن که پیلش به پیلش تو آماده که یه دستش
هستیم در جریان بوی بعد 2 روز دیگه ما پیگیری پرونده بویم به چه طریق چرا طریق اینا اومد چطور در اعتراضی کار میکردی تا الان کاری انجام میده الان این 10 روزه بیده نان تو هیچ رد نشونی بشه داری الان بیا دنبالم بچه گفتم بدینو باشگاه اگه هر کی نمیخوای گفت باشه کارتون نمون خب انجام شد شماره نه باز به نظر میخوان واسم تاوات تاریک شو بود چستیشو امتر بود احتمالا به دستی هم این موقع قرار نایه کسی نست ناشه نبینه نشناسش جای پرکی زنگش بزا بدن با تو پولی بره خالی از بار این کار جریان چی نگار باز اون سراغ ما زنگ زین ما رازانه لیقت هلاک علایه فاطمه خانم دوارش پیدا نکردیم متاسفانه او یک مبلغی تعیین کرده بیم ولی به خاطری که یکی 2 بار با پلیس هماهنگ کردیم یا تداخل بسیم داخل کارش هر حال دخالتی داشتیم الان هم اومد درخواست فاتحه با 1 میلیارد ما اومدیم به 1000 بدبختی غنمونه یا خورده وسیله فروختیم به هر حال هر طبیعی پیرش جور کرد الان مثل که یه نیم ساعت پیش زنگ زدیم الان ما هم منتظر شویم خیابون دوسته میگه سر قرار ها؟ میبینی سر قرار دم غروب مثل مای ترسیم این یه بلای سرمونه حداقل یه شاهدی داشته بود یه کسی که در این موردی پرونده اطلاعی داشته بود ماسیمی اومیم سراغ جنابالی همتون نگفتم اصلا پیر هماهنگ نکنی منو گفتم پیر جور نکنی خمو جوری نیست با بچه مو جونش مثلا با تشییع گفت آقا پیر جمع نکنیم میگفتم خمو جمع کاری چی کنیم ما نفس هم چی چشیم یا از ما خبر داره نونو کسی دنبالی مانه اصلا من نونم چطوریه فقط هر جا که ریم از همون خبر داره حالا شما وقتا کار لی چردیم فعلا مشکل نیست حالا ما خودم مشکل سیما پیش اومد بری طوری نیست الان با تو اون سر قرار برن جایی که میدی که نه تا زنگ به چیلم بزنم زنگ نه زنگ نزن اصلا ما نه زنگ نزنی اصلا با لباس شخصی هم بیومه بهتر بید ما آوردیمت که شاهد این جریان بایی پیگیر رو باییم دنبال کارمون ما الان بچه‌مون گیر مجبوریم هر چیگان گوش بیریم ولی بعد از این قضایا باید پیگیر رو باییم بینیم چه کسی بید اصلا منشش از چه کاری بید الان وقتی کارل ما نوری بیدن تو نخدا گفت الان با تو یا هم زنگ بید تو نزن بچه هم نیست ما الان منتظر شیم ما یا یه جا کمینی کنم یا جا هم گوشه قایی بود چیش که نبینم ما الان هم منتظر شیم والا داریم دنبال شی جردیم نه انشاءالله چی پیدا الان منتظریم تا زنگ بزنیم دیگه اسم دام مجران نبود دست لطفی که باید هم بخشی چی نه اختیار داری نه اختیار وظیفمون دیگه چه حرفی خبری هاش نمید یا خیلی بوبی انگار طول کشی بیشتر رو اونو میدی اصلا خمام تعجب کنم چه زنی نزیه اما یه گوشه باز اومده تو باید بریم خب تو اون مزارل خب آدرس بعدی نیده بره خیلی دیرو بیانی یعنی زنگم نزه قرار تو ساعت چندی؟ ساعت نگیره یه نیم ساعت هم تماس گیره الان نیم ساعت بیشتر رو بیان سر کو مزارل منظور تمینی که آخره؟ همون که یعنی رای برسین الو خوبی زینب؟ چی کنه قربونه سلامت ممنون تشکر جونم اجی
هیچی ما پیل بجران سیلنا با قربونه باشه خدا یکم هیچ کن نگو تو آدم نیبوی گا خو گم هیچ کن نگو اصلا نباید کسی خبردار ما چی کنی خبردارمون بهتره خو ما زیتر بومش میدم نه به نیاز به چه پشتیبانی هم نیسته گم و تو هیچ بهتر کن نگو نزدم. چه کاری انجام میدیم خون خب من چه بابی من سیکی گم ایده هیچی نی اصلا نفهمی بابا ما اصلا خون به زینب شکای چو بیم یه نفر نام ردیابیش کنه دیروز چه تا نیری بی حالت بعدیم خون رایم خب بابا ما بکنیم ما چشونه نه بابا ما اصلا تا دیوم ما امروز کلان سر کار بیم تا همی الان که تو می بدین آقای فلونی ما خدا خیرت بده فهمی؟ بگم چه خدا کنه نفهمی و نه با من شایدم زینب نبود بلند شچم بشه را نانو برم توی تیم مزار نیرو دقیقا همین ساعت کو بیا دیگه همه دارم هیچکی نیست امیر باز تبود دارم بشی های باقری بشی شما ماشی یعنی کار درست که موقع بین آوردی؟ خب به ماشین هم بشو بشو ماشی معلوم نیست بشو شو بی خطرناکه نانو چه کنم تماس نگیره به ماشین بگی من معلوم نیست نه ولی نفهمم نمیدونم شیشت بودی مشخص بود چه زنی زنه چی دیو میگم هیچ که نگو چه کاری انجام بدیم بین موتور بمونه واقعا زنبی بلد نیست سرمون نه من شادم بگم شکم بستایی که رام دوستم با محمد بس ما بزن جون اشکام به خاطر تو رام رو پنده معتاد مفنگینه که اصلا رختش هم میخواستم بگم هم خاطر تو رام رو بشکامه بره دنبالی دوار آدرسی دوار دامش هم زیانه مغازش کم پیجیریش که هی به دینش بره بیا و بینه چی کار بارش چه ما میبینی تاریکی و ظلمات ایره چه خبره فاطمه چه کنم خوشگاه آدرس گیرو دو تا زنگ بزنم کپون تا زنگ بزنم ما طاقت 5 دقیقه استراحت تحملی کردن نیره نمیمونه بینید زنگ زن باش الو سلام من واسه نگفتم زنگ نزدیم به چه بچه بازی به قرانی من نگم پلیس خبر نکنی خبر نکم کی گم ما پلیس خبر کردم نه ما اصلا هیچ که نگویم خم تنامه
روی با پلیس همان چه بکیده به هماهنه کیون؟ شما بسات جنازه شیخه نه با خدا نه باشه با غلط کیم گوه کردم جون خود باشه یه فرصت دارم چی بگم آقا ولی معذرت باش گفتم اشتباه کردم بخش نه جان ولی بخشش ماش کنم اشتباه کردم غلط کردم یه فرصت بیا باشه دیگه نگو برای باشه فقط بگو کوری بیا اول واقعا فقط بفهمون یه بار در سراغ قیقی آماز گرفتی خدا شاهد بچه دسته برون به شخصی سینه داشتی باشه آماده بخورم پیلل آماده میگیم ناین بیا فقط بیا باره پیلل خزر میکنی خواهدن گردم یا درانی بنام بیارو باشه خدا سیگرم کیم اطلاعاتی که دیدونیم ذهنت نه هی نره آقای بابا ولی ما باید برم این دست پا ذهنم خورد کنم وریز تا بره وریز حداقل یه فرصتی هست وریز خب بعدا چی می آخرش؟ دوباره فهمی تو بایمانی دوباره فهمی که ما تو نوردیم اصلا مای بو به کسی شای داری؟ آقا به هیچ کن نگو اصلا نورم من ایدی زینب فهمسته بویان اصلا تو ننشنی حالا به چی شای دارین شما؟ شاسیمه بگم به چی شای دارین؟ یه دورامون دارم خیلی زرد سر قبلا سیم درست شد و هو شک داره مدرج دارین؟ هیچ فقط شکش دارم خب وقتی مدرج نوریش تو فقط شای داری باید برم مدرج دست داشته باش باهاش خورد کنم یعنی باید برم صفر بزن بشته خوشه تو نیبا صفحه شما بدون مدرج خیلی نمی دست باش رو بشکنین شما مدرج نوری علی مثلا دست باش هم بشکنین از رو خود رو برام داخل ذهن میشه تا بره میشه دست در نکن آقا آقلی ما میدونیم مشکل خودمون هست وای چه کنم؟ باید برم این دست باز زینب خوردشو کنم همه بو الیچی همه بو بیدلیل بله دست باش نخورد کنیم همه الیچی قانون داریم مثلا ما قانونی داریم خب شما فقط شجاع داری خب شما وقتی مدرج نوریم به چی داری خبره بزنیش خب شما با مدرج بجوری وقتی مدرج جوزی هیچ مشکلی نیست اصلا این خواب بزنیش شما فقط زنگ ما بزنید ما به چه رد کنم پشتوانه زنگ زدن رد دستشیش اصلا تو خواب بزنید ما با جور چی کنیم هم راه خمونو داریم راه خمونو داریم هم به رسیم با جور چی کنیم همه چی به همه چی رسیم خب چطور فقط شش الیچی فایده نداره های باقری درسته گاه به نظرم باید یه نفر حتی ما یه نفر هم نیم که تعقیبش کنه ولی خب فعلا خبریش نوبی حالا ما یکی نمینا چه مثلا تحت پیگیری بو از زادور ایلوم تعقیبش بکنه فعلا هواشو داشته بود دارم یه نفر خون همینطور شخصی نام از دیروز تا حالا اون کاری که شخص شما بلدید اون کاری که ما بلدیم اون شخصی شما نه بلد نیست درسته 100% شما هم بلد بید حالا بچه ما نپیدا کردی خب من تو گفتم نگه این برمو بخوام بیام به شما اطلاع بیام یکی ده بدارم بکنید یعنی چه ایدی؟ تو گفتم اصلا حرف اصلا پیل نرده پیل نرده چرا بابا؟ ما تو گفتم بعد این قانونی بزنن که شما دارین اصلا نیزنین به شما پیدا کنید ما همش باید خوب زن میکشم خوب کار کنم من چون نگفتم اصلا اصلا نباید پیل جمع بچه در وقتی جمع این مشکل خودتون ما راهکار من گفت آقا اصلا پیل جمع نکنیم من یا پیل جمع نکنیم الان خودی پیاده رو میگه چه گو به خاطر که شما نه در جریان ناییم یعنی واقعا بر قانونتون بزنم که هیچ کاری نیدنیم بکنیم الان 10 روزمون بچه من نیام چه بس کنم من نباید مدرکی پیدا کنن که بینه من چطوریم خانم آدم شما در چی کنم قبولم داره یا برم تو مرز شخصی برای همین سردار کنن داری 12 بزنم که هیچ کاری نیدرسی به شما انجام بده
بس کن دیگه. یعنی چه بس کن؟ بس کن. خب یعنی ما رای پلیس لایدن بس دیگه داره با ما همکاری کرد. چه همکاری؟ ما خودمو داریم رانه سب من الان وقت اداری تمام شد. الان ساعت چنده؟ لطف کردی خب در منت نویز در ما وقتی بچه من اجازه باید چی کنی؟ منت نویز بسر ما اومهی؟ خانم اگر از وقت می احترام شما نه شما باید احترام بدین. چه احترامی وقتی بچه من اجازه؟ بس کن. تو خود در چی توی کنم خانم من شما رو در چی کنم ولی خب فعلا همینطوری مقصر خودمون میشه رفتیم پی جمع شدیم. من تو گفت آقا پی نگردونیم پی جمع نکنیم. همین که اومهی هم دست در نکنم بخش مزام تو بین شرمنده دی. حالا اختیار میخوای حالا فاطمه بچه زنم شنیست حالش نخود دست حالا در تو در چی کنم ما ده هیچ وقت زنگ شما خیلی هستم لطف کردی ممنون. ما بخوام بچه خود میجورم ولی کار با شما دارم چی تو با باقری صحبتی کنی بنده خواه من هم مقصره خوش کنم تو خود مقصری مقصر چنا؟ من نیگم اصلا حرف نزن اصلا نفهمی نه نفهمی بخدا خربی نفهمی اصلا سیچه باز انجته بزنه چه هر روز این میزنه یه کارسی دارم که دوارم پیدا ما کرد کار ناری ولی خب پیا بنده خواه داره کار ما انجام میده دنبال کاری ما تو نبا پیانه داره چیش بگی چی گیسی خود همین فقط دواد قاد ما هم بچه ما گم کردیم ما دونیم همه ما اصلا مخورد ناراحت آقا چی کار مثبتی کرده ایستی با که ما بگم ها نه چی هم تو حق ناری و تنش کنی تو چاش کنی خواسته چه وظیفه حقوق چی سونه وظیفه‌شو درست انجام بده بس کن حوصله بس بارت هم نارم دوباره اگر بینه زینبی بیاره زینبی بگیره اگه تو خود واقعا شک داری به دوار اما بابا برو زینبی مدرک بگیر بود مدرک چه بود؟ الان مدرک به این موضوع تن ساچته بود خب نیبرم اگه هم نبری نری نه اصلا بوده بس تفل کن انگار مقصر منو خستمون کردی تو بیشتر منو خسته کردی نه درکی کنی منو هیچ کاری نیکنی سیما ما همیدونم بچهت که ما بیه حالت خوب نیست گوشت و استخونه تماچه گو پاره تنته ما همین ندونیم اصاب هم خورده درست ولی گم یکم مدارا که با مردم یکم کوتابی یکم آروم بود یکم با فکر برزیلو یکم بر اعصاب خود مسلط اصلا این در رو زنه تموم خوصی ولش دانم چه بچه نیدی مغزم کار نیکنه عصبی هم بفهمی نیفهمی ما اینو همه شیدونیم بس کدیم بابات کنی بابات نومه هنی نه این نمره ما منطقه که تو اول درامنگان شک داری میدی اونه آیا سرکارم بخی بیامم حقیقت نیام ولی خود صلاح دونم که نیامم خب مرخصی هم بهم نیام یه سر قبل از این که اونو زنگ بزنن یا آدرس بده بره سراغ محمد مو وشکم زینه بکنن این دو روز زیر نظر بگی و تحت تعقیب حتما بره سراغش یادت نره برو پایین